وجود مبارک امام زمان روز سوم شعبان یه نامه در غیبت صغرا به علی ابن مسیب همدانی نوشتن که در اون نامه نوشتن علی ابن مسیب امروز روز سوم شعبان روز ولادت مولای ماست. این تعبیر امام زمانه که من عبدم، حسین مولای من. این متن نامه است. امروز روز ولادت مولای ماست که خدا این امتیازات رو فقط به او داده: استجابت دعا در کنار قبر و شفاء فی تربت. این شعر مال یکی از اساتید منه، خیلی هم مفصله. یه خطش اینه: کرب و بلا درس وفا میدهد، تربت عشق است و شفا میدهد. خوب این دغدغه رو داشته باشم که کارم قیامت به کجا میکشه.